طالبان یک گروه عامل پرتاب موشک‌ها از افغانستان به تاجیکستان و ازبکستان را بازداشت کردند. نخستین گروه زائران دیروز 17 ایول پس از ادای مراسم حج از عربستان سعودی به تاجیکستان برگشتند. یک ساکن ناحیه سپیتامین که از سوی پلیس لطوکوب شده بود جبران پولی گرفت. گفت و شنیدی نمایندگان تاجیکستان و ازبکستان عاید به مرز دو کشور در فرغانه. نام آسیب الله است از ولادت دور محمد از ولایت کابل. طالبان یک گروه عامل پرتاب موشک‌ها از افغانستان به سوی تاجیکستان و ازبکستان را بازداشت کردند. در این باره نماینده رسمی حکومت موقت افغانستان ذبیح الله مجاهد به رسانه‌ها خبر داده گفت در قندوز نیروی ویژه طالبان مرکز خارجیان را کشف و تخریب کردند. در جریان این عملات 3 نفر خارجی کشته و 5 نفر بازداشت شدند. از آنها ماشین‌ها، لوازمات جنگی و سلاح مصادره کرده شد. به گفته مجاهد محض آنها بودند که چند پیش به سوی ازبکستان و تاجیکستان موشک پرتاب کردند. یادآور میشیم که روز 5 ایول تخمینا ساعت 16:20 در منطقه مرزی ازبکستان 5 موشک از قلمرو افغانستان پرتاب شده بودند. با افتادن موشک‌ها ترکش به عمل نآمده است و تلفات جانی به قید گرفته نشده است، اما در محله مجنون تال ترمیز به 4 خانه شخصی خسارات ناچیز رسیده موشک پنجم از میدان فوتبال پیدا شده است. همه موشک‌ها با واسطه اگریگاتی سپیاری بی‌ضرر کرده شده اند. تیرباران قلمرو ازبکستان با موشک‌ها از قلمرو افغانستان از یک دستگاه خودساخت که در پس ماشین باربری سبزواد وصل شده است صورت گرفته است. همچنین قبلا خبر داده شده بود که موشک‌ها به قلمرو تاجیکستان نیز پرتاب شده اند. نخستین گروه زائران دیروز 17 ایول پس از ادای مراسم حج از عربستان سعودی به تاجیکستان برگشتند. به گفته افشین مقیم کاتب مطبوعاتی کمیته دینی کشور، حاجیان را در فرودگاه دوشنبه پیوندان و نزدیکانشان استقبال گرفتند. یادآور میشیم که روز 20 ایول پس از تنفس 2 ساله بر اثر پاندمی کرونا ویروس نخستین گروه زائران تاجیک برای ادای مراسم حج به عربستان سعودی رفتند. طبق اطلاع کمیته دین امسال در مجموع 3562 نفر به حج رفتند. در سالهای پیش از پاندمی از تاجیکستان تا 6000 زائر به حج می رفتند. نرخ سفر حج امسال برای یک زائر 60500 سومانی یا 5350 دلار بود. الابت آقلیقوه ساکن ناحیه سپیتامین که به خاطر لباسش به جشن رسمی وحدت در ناحیه راه نیافت و بر ضمن این ملیسه ها لطوکوب کرده بودند از مقامات جبران رویانید. این ساکن ناحیه سپیتامین به رسانه‌ها گفته که حیدر شریف زاده معاون سردار شعبه کارهای داخلی برای دارو و سوزانداری یاری کرد 2500 سومانی پول داد، لیکن یگان نفر آمده بخشش نپرسید و نگفت که ما خطا کردیم. با اطلاع رادیو آزادی مقامات شکنجه شدن زن را رد نمودند. ریاست کارهای داخلی ولایت سوخت گفتند نسبت زن بر اساس قسم 1 ماده 479 کودکس حقوق و ایرانکنی ماموری، یعنی اطاعت نکردن به امر کارمند ملیسه که حفظ ترتیبات را تامین می‌نماید، سند ترتیب دادند. این ماده از 5 تا 15 شبانه روز حبس یا تقریبا 200 سومانی جریمه دارد. یادآور میشیم که روز 27 ایون الابت آقلیقوه را با جشنگاه با لباس ماتمی آمده گفته راه نداده بودند. گفتنی است معرکه های دولتی عادتاً با دعوت نمایندگان حکومت برگزار شده، نه همه به آنها راه داده می شوند. مقامات این را بخش از چاره های امنیتی می دانند. شهروندان جداگانه نه تنها به قصرهای فرهنگ، حتی گاهی به جشنهای به نام عمومی در میدان یا ورزشگاه ها نیز راه داده نمی شوند. گرفتن جبران از مقامات نیز برای شهروندان ضرر دیده بسیار کم اتفاق می افتد. گروه‌های کاری کمیسیون مشترک علامتگذاری مرزی تاجیکستان و ازبکستان پروتکل نو مرزی را امضا کردند. بنا به معلومات رسانه‌ای شده مذاکرات هیئت‌های دوشنبه و تاشکند از 11 تا 16 ایول در فرغانه ازبکستان صورت گرفته است. ضمن ملاقات کارها عاید به علامتگذاری مرزهای مشترک بررسی گردیده، عاید به لایحه خطی علامتگذاری سرحدی دولتی بین همسایه‌ها پیشنهادها آماده کرده شدند. از جمله به شرافت سازشنامه دوشنبه و تاشکند آب انبار فرهاد به استفاده مشترک داده شد.